موضوع بچه‌ای که خوشت میآید چی شد؟ کی؟ درباره کدامش گپ میزنی؟ او دختر چند تاست؟ ما حتی یک دانه رام ندارم. یک دانه را خوب من پیدا کنی، یک بچه قوی و خوش هیکل باشه، دانه کلگی برشم تو واسبانه. آی چت یاد نگو نجلا. از اینکه نفهمیدم درباره کی گپ میزنی و قسم گفتم. تو چی میگی جانم؟ آی یک نام بسیار عجیب داشت، یعنی به خاطر او آدم زوف میکردی. آی در اونجا یک نفر است، فکر میکنم طرف تو سل میکنه. با تو رو خوش کنم کاملا یک بچه قوی و خوش اندام است. او را میشناسی؟ نه از کجا بشناسم جانم؟ قسم گپ زدی فقط که او را میشناسی. نه تو چند دقیقه پیش گفتی که با ما یگان تاره پیدا کنم، از خاطر رو گفتم. اما بی سیل داره، بسیار دقیق سیل داره. به هر صورت سعیست من خسته شدم، حالا که بری. ایزگی چطور هستی؟ به خاطر که دوستت امراید بود نخواستم پیشت بیایم، اما وقتی که میرفتی پیشت آمدم. ازگی؟ تو خود گفتی نمیشناسمش. چطور نمیشناسیم؟ ایزگی دوست دخترم است. آی دوست دختری چه خدا داد؟ ای تو یک چیزی نیست. این دوست به سرت هست؟ نه نیست خدا داد. من دوست دختر تو نیستم. از کجا دوست دختر تو شوم ها؟ کجا دوست دختر؟ تو کجا دوست دخترم میشی ایزگی؟ نیستم دیگه خدا داد. اما یکی دیگه خدا بغل کردیم. مولا صاحب گفته بود کسی که کسی را دوست داره بازوره در بغل خود میگیره. ما یکی دیگه را دوست داریم. دوست نداریم، ما یکی دیگه خدا دوست نداریم. کاملا یک بچه خوش اندامه پیدا کردی ایزگی. چطور؟ اندامم خوبش نیست؟ من مشقی نیستم. آی شما چرا گپا نمیفهمین؟ کاملا یک بچه خوش اندامه پیدا کردی ایزگی. نجلا تو واقعا مرا لایق لوده میبینی؟ من لوده هستم. خدا داد لوده است. خدا داد لایق ایزگی نیست. خدا داد لوده است. چی شده؟ بسیار بد گفتم نی؟ آی ده کسیش نشو، اون زیاد آزارت داد. آی نه نجلا، خدا داد تو یک کار نمیکنه. او هیچ مرا آزار نداده. خدا داد مرا از دل پاک دوست. او عزیز هرچی که امروز برد بگویم نه تو قار میشی. به هر صورت حالا تو برو، من قلبش به دست میارم. اگر نه دل ما آرام نمیگیره. جدیستی؟ آی سعیس پس بعداً گپ میزنیم. حالا دیگه برو. میخوایم خدا داد. من لوده هستم. تو خدا داد لوده است. تو مرا دوست نداری. ای تو یک چیزی نیست. تو لوده نیستی. من لوده هستم. من لوده هستم. بی حق هستم. تو بدونی که بترسی هر چیزی که در دلت باشه برام میگی. تو یک آدم جسور هستی. خدا داد. تو بسیار باجلت هستی. من معذرت میخوایم از اینکه امروز زشت روی کردم. ببخشید. اما وقتی در پیش دوستم گفته که دوست دخترم است، از موتون همیشه خدا داد. امکان نداره. ما معذرت میخوایم ایزگی. از اینکه در پیش روی دوستت گفتم دوست دخترم هستی معذرت میخوایم. دفعه دیگه پوت میکنم. اما ما عاشقا نیستیم. خدا داد. فهمیدم. ما خو لوده نیستم. ما دوست هستیم. اما همی دوست زیاد دوست دارم. سعیس آله فهمیدم. با من جسور گفت. من جسور هستم. من جسور هستم. جسور هستم. گفت جسور هستی. من جسور هستم. من جسور هستم.
ما جسور هستم کاکا ما جسور هستم جسور هستم بابا کم جسور هستی کسی که میخواست علی را بکشه همون نفری است که سر علی تهمت کرده. تو تشویش نکن، من حلش میکنم. چی قسم حلش میکنی؟ تو به ما بانش. هر کسی در پشت قضیه دست داشته او را پیدا میکنه. برای تو آدم میتون تشویش نکن فهمیدی؟ تو دوزه چی کار داری؟ موضوع شخصی من نیست. آمدیم که شایدی بتام. من یک بار میرم علی را ببینم. من رفتم یادت. خداحافظ. چطور علی کده؟ پدرم خود در پیشویش انداخته بود. سر دیگه کس کده. خودش نکده. مام ایره از پلیس فهمیدم. او آدم استاد قسم کار است. خود بیگناه و معصوم نشان داده بالاخره. دام مانده و سرت پدرت فیر کرده. چطور دلش بکوک سالم نسوخت؟ چطور؟ روز خوش نبینه انشالله. های سعی سما چرا؟ علی کده بابیم چی کار داشته میتونه؟ چرا بابی مرا بکشه؟ میشه یکتون برام بگوین؟ به خاطر خواهرت است. البته علی پشت سیفداره گرفته بود. پدرتون به خاطر گپ زدن رفته بود که بگوی پشت دختر ما ایلاکو. علی بیازو از اول تا حال فکر میکرد که پدرت بازور همراه ما عروسی سیفداره کده سینان. چند دفعه پدرت تهدیدم کرده بود. با همین چشمای گناهکارم دیدم، خودم دیدم. پدرتون بسیار با نیت پاک به گپ زدن رفته بود. اما او آدم بسیار با هوشیاری پلان سنجیده بود. مولا را میکشم. مولا را میکشم اون را از بین میبرم. جان مادر صبر کن. ببین او پدرت از دست دادیم. اگه تو هم چیزی شوه من چی کنم؟ چطور صبر کنم مادر؟ چطور صبر کنم؟ مولا را از بین میبرم. او مولا تو از بین رفتی. سینان صبر کن. علی را بردن خودت میفهمی. دستگیرش کردن بیازه اگه بریم کدام فایده نداره. مولا سینان خانم خیریه بانن که بره. نیاز داره چند دقیقه تنها باشه. بسیار برش سخت است. در سن جوانی پدرش از دست داده. آقا ویگار بسیار زیاد تشکر از اینکه حقیقتا نگفتین. پیش از اینکه درد مردن پدرش تحمل کنه باز از قاتل بودنش خبر میشد. بسیار زیاد تشکر. دلتا از زندگی باد میکنم علی. پاست بیشرف کل دستای را میشکنانم که تو را کمک میکنن احمق. اوف نوک پنسلم شکست. نمیفهم اینجا قلم تراش هست یا نه؟ آی مادرم خندم؟ مادر تو بچه کاکا علی را میشناختی؟
هیچ وقت در الماری کاکالی دست نزنی، درست است؟ من خب فقط قلم تراش میپولیدم. مادر، کاکالی با می دختر عروسی کده چی تو؟ علی چیت میشه؟ من فقط دوست علی هستم. سیفدا؟ جانم، خوب هستی؟ کسی پشت علی تهمت کرده. میفهمم پدرم علی نکشته. با علی بازی میکنن دکتر. پدرم علی نکشته. سعیس، بیا در خانه گپ بزنیم. تو فهمیدی که درباره کدام به عقل گپ میزنم؟ فهمیدم. هر کس برش استخوان بندازه سگدان خانش میشه. او را کامل سگ میگن بیادر، اما تو یک ترسوست. به از وقت نام استاد علی رشونید ترسو آواری فرار کرد. از اینجا دار بخو اکرم. همینجا استاد کن. همینجاست. حالا دیگه اکرم دورم موتر باش، هر گپی شد خبر بده. سعیس حالا برم. بله آقا کرد. من به تو یک خبر خوش نگفتم نه؟ خبر خوش؟ اوه بیادر، تو دقم عشق و قسطی خبر خوشی چی ها بگو بیادر. بدگو پیشنهاد عروسی دادم و هم قبول کرد. من عروسی میکنم بچه. چرا توی تو لبوریت کشال گرفتی؟ به خاطر که پیش از تو عروسی میکنم اما تو رست. یکتی چی بیادر؟ عروسی چی پیلوت؟ فقط من بسیار میخوایم که عروسی کنم. پس چرا این قسم رویه میکنی؟ لبوریت کشال گرفتی خلاص. فقط سر کدام جنازه آمده باشی. چی کنم پیلوت؟ دول بزنم. فقط کدام کار بسیار خوب میکنی که خوش شوم. البته بچه، کسی که دوستش دارم عروسی میکنم. بفرمایین. ما کامل کار داره. کامل ده خانه نیست. در کجا پیداش میتونیم؟ تو یک دقیقه پس شو خاله جان، پس شو. فرار نکن بی غیرت. تو رو میگم تا کجا را فرار میکنی؟ طرف ما بی پیلوت. به نظر تو می بازی عشق زیاد طولانی نشد بیادر؟ عشق مشق خساییست، اما عروسی کردن دیگه چیز بیادر. نه که تو دیوانه شدی. گفتی بازی عشق؟ بچم تو کاکا میشی. کاکا میاین دستایت هم میبوسن بعد خونه است. حالا میگه دستایت هم میبوسن. بیادر ما هیچ کارو نکردیم. تو چوب باش. بچم وقتی هیچ کاری نکردی باز چرا فرار میکنی ها؟ بیادر قسم میخورم ما کارو نکردیم. کی تو رو خریده؟ به خاطر تومت کردن سر استاد علی کی تو رو خریده و پول داده؟ گپ بزن. بیادر به خدا مرا میکشن. بچه مگه گپ نزنی اینم اینجا دفنت میکنم. به خدا قسم میخورم اینم اینجا. گپ بزن. دخترم سرت متوجه باشنی؟ میبخشید چرت رفته بودم.
میبینم که توجه هستی دختر. در چرت رفتی؟ تو را چی شده؟ چیز نیست. کدام چیز است؟ عصب تا حال تو را کدام چیز شده؟ اما چیز عجیب است. بکنی میشنم حالا. مادر پیلوت به من پیشنهاد عروسی کرد. چی؟ چطور یعنی؟ راستش مادر، با این انگشتر. باز تو چی گفتی دخترم؟ بله گفتم. بله گفتی. بدون که از پدرت پرسان کنی. بعدن پرسان میکنم مادر، پرسان میکنم. اما زود بگوی، قسم نمیشه. هر چیز زودتر باید بگویی. اول تو برش بگو، درست است؟ نه دخترم، مرده ای کالا داخل نساز لطفا. من نمیخوایم در بینتان بیایم. تو یک وقت مناسبه پیدا کو. در پیش رویش بشی، برش بگو پدر جان یعنی دی چی گپ است؟ ای پیشنهاد عروسی. تو میخوایی چی کنی ها؟ یک نفر خریده، سرش با دروغ شاهدی دادی. گوش کو بچه جان، اگر فکر میکنی که با این کارهای تلی را نابود میکنی پس اشتباه کردی. او آدم را که خریدی اظهاراتش پس میگیره. فهمیدی که چی گفتم؟ خبر باشی. نه که کوکساله تو کشتی چطور؟ بچه رو بکشم؟ سیفدا خانم محض. تو قدر دیوانه نیستم که پدر او را بکشم. از داشتی علی را بکشی، اما کوکسال مرد. علی پشتی کار اعلان نمیکنه. گوش که آقا کرد، اگه ای کار به ضد ما پیش بره، اگه ما در کدام دام بافتم، باز خودتم دم و دام بند میمانی. تو عالمه را تهدید میکنی؟ ما هیچ کس را تهدید نمی کنم، فقط برات هشدار میتم. اگه ما در داخل کدام آتش بافتم، باز توم دم و آتش میسوزی. گفته باشم هر کاری که از دستت میایه بکو، دستت خلاص. هنوز کدت کارم خلاص نشده علی. خانم ازلم، ما اویگار سارکایو هستم، شوهر سیفدا. شماره ما از کجا پیدا کردین؟ این قسم کارا با من مثل عوی خوردن است. این مهم است که چرا با شما زنگ زدیم. خانم ازلم، یک گپ بسیار مهم است که برایتان باید بگویم. بسیار مهم است اما در موبایل گفته نمیشه. اگه از نزدیک گپ بزنم خوب میشه. بسیار میبخشین، ما کتی انسانایی که نمیشناسم. حتما میخواین بفهمین که بچه تانه کی کشته. به خاطر که خودت امروی اویگار مشکلت حل کنی، من به پلیس نگفتم که کاملا کی خریده. کار خوبه کدی. نظر به ای که اویگار مرا گناهکار معرفی کرده؟
من کاملا دم اینجا استاد بودم. مرمی از طرف راست دا جان کوکسال خورد. یعنی سر کوکسالو فایر کرده؟ از انسان پس توقع هر چیز میره. البته اول باید پیگیری موضوعی فایر کردن شویم. قسمی که از مرمی خوردن معلوم میشه، مرمی از طرف راست و کم بالا دا جان کوکسال خورده، یعنی از او طرف. یعنی از اینجا موضع گرفته؟ و فایر کرده. هیچ سرنخیاب نیست. حالا چی میکنی؟ چه قسم ثابت میکنی که کار او به شرف است؟ بدون پیدا کردن اون سلا دیگه هیچ چانسی نداریم پیلوت. وقت رو گم کرده. چه قسم پیداش خود کردی؟ مادر. بله جانم. چرا برآمده؟ منتظر کوکالی می بودیم. خانم ازلم، خدا کنه که زیاد منتظر نمانده باشید. بچه قندل، میشه تو چند دقیقه در پارک ساتری کنی؟ بله. پس برو دیگه. ها، میشه که 2 گلاس قهوه بیارین؟ میارم بیارم. ملا صاحب خوب شد که آزاد شدی. زنده باشی خدا داد. من بیا زیره میفهمیدم که تو گناه نداری. یک انسان پدر کسی را که دوست داره خو نمیکشه، خصوصا تو هیچ وقت نمیکشی. خیر ببینی. ملا صاحب در خانه کسی نیست. ازلم خواهرام رفت. کجا رفت؟ نمیفهمم. علی جان گرفته و رفت. سیسته زنده باشی. علی میشه برای چند دقیقه با هم گپ بزنیم؟ سیفدا خواهر دروازه را بسته نکرد. اگر دروازه بسته نشه میشه یک امید است. علی از ای که پدرت قاتل بچه ما بود، از چی وقت میفهمیدی سیفدا؟ لطفاً بگو که این گپای دروغ است. چی میشه بگو که دروغ گفتی؟ کاش که دروغ می بود. او طفل را که کشتم بچه علی است. بالاخره او مرا پیدا می کند. علی من از تو یک سوال پرسان کنم.
ماشاءالله بچه‌تان بسیار دوست داشتنی است. بله آقای گار. میشه که برم بگوین بچه ما کی کشته؟ حالا میگم یک دقیقه. خدا کنه که از اتفاقات دیروز شما خبر شده باشین. منظورتان از اتفاقات؟ نه؟ چی شده بود؟ درباره که آقا علی در قتل کوکسال المز مشکوک است و تحت نظارت است. در باره خبر دارین؟ علی تحت نظارت است؟ آرام باشین. بیازو بیگناه برآمد و با احتمال زیاد حال وقت آزاد شده. و باز اصل موضوع و کل اتفاقات در رابطه با مرگ بچه‌تان است. خانم ازلم برای دوازه میگم که خسار ما یعنی پدر سفدا کوکسال المز بچه‌تان از بین برده. آقا علیام در وقت کشته شدن آقا کوکسال با خاطر گپ زدن درباره این موضوع رفته بود. در این مدت از امی خاطر کوشش میکردم فرار کنم. سیفدا با جای فرار کردن باید به من میگفتی. چرا نگفتی؟ انسانی تو یک گپه به کسی که دوستش داره چی قسم گفتم میتونه؟ پدرم قاتل بچه تو بود، چطور اینو گفتم میتونستم علی؟ نتونستم ترسیدم از اینکه پدر من نکشی. ترسیدم که قاتل پدرم شده در زندان نفتی علی. ترسیدم. یک دقیقه. علی از این گپ خبر داره؟ دیروز خبر شد. دیروز؟ من میرم. خانم ازلم مقصدم این بود که شما را جگرخون بسازم. فقط من حیث یک مادر حقتان بود که بفهمین. علی چوب نباش. یک چیزی بگو چیخ بزن قاسو. یک چیزی بگو اما چوب نباش. اگه تو چوب باشی یعنی که منصرف شدی. اگه تو منصرف شدی من زندگی نمیتونم. چوب نباش. یک چیزی بگو لطفا. اویگار گوش کن. اگه بازم میگی که زن اویگار هستی. اویگارم این گپ هم میفهمید اما تو نیست. و تو را تهدید کرد. از او خاطر که از او عروسی کردی اما تو نیست. بله. چطور این کار کرده تانستی سیفدا؟ با جایی که با ما بگویی تو چطور اجازه دادی که مورد دست او آدم بیشرف شوی؟ چرا نمیخوایی درک کنی؟ چرا درکم نمی کنی؟ میگم از اینکه پدرم قاتل بچه‌ت بود ترسیدم. بله من شاید به خاطر تو قاتل نمی شدم
اما تو با پت کردنی گپ از من قاتل احساسات و عشق ما شدی سیفدا. نگو این قسم نگو ولی از خودم من از دوست داشتنت هیچ وقت منصرف نشدیم. من هرچی که میشه شود اما من از دوست داشتنت منصرف نمیشم. این گپاره بیشتر از این باید میگفتی سیفدا. حق با تو است. ما با کدام روی آمده است تو تقاضای عشق تو رو در صورتی که باید تاوانش به تو اما تو نیست. اما این را بفهم که من هیچ وقت زن و ایگار نشدیم علی. هیچ وقت نی. سیفدا علی معذرت میخوایم. منو ببخش علی، منو ببخش. معذرت میخوایم علی. نه من معذرت میخوایم. تو را درک کردن نتونستم. او آدم لعنتی تو را ترسان اسیر گرفتت. من نتونستم مانیشام سیفدا. من معذرت میخوایم. تو هیچ گناهی نداری. تو فقط گناهی جزای پدرت کشیده رفتی. خانم ازلم واضح میگم که پدر خانم ما کوکسال المز بچه‌تان از بین برده. یک باری پیوند استخوان بخیر خلاص شوه. بچه‌ام به خواست خداوند صحتمند شوه. ازلم اینجا خواسته برش کل چیزا میگم. دواره رابطه ما برش میگم.
اما با وجودی همه مشکلات حالی کار نمیتونم. البته دیگه اویگارم هست. کارایی است که باید حسابش ازش بگیرم. چه قسمی کارم میکنی علی؟ با کمک تو ضرورت دارم. گفتی با کمک من؟ ازت میخوایم به بار آخر به خانه اویگار بری سیفته. به خاطر تو هیچ کاری نیست که نتونم بکنم. اما به اون خانه رفته چی کنم علی؟ زیاد خوش شدم که استاد علی آزاد شد. وقتی شنیدم کسی را کشته باور نکردم. من چی وقت آزادی به دست میارم؟ ای دیگه چی مانا؟ یعنی میگم که درباره رابطه ما چی وقت به پدرت میگی؟ چی وقت تو خانم خانه ما و مادر اولادای ما میشی؟ با مادرم گفتم شوکت پدرم گپ میزنه. الله صدقه شام. او روز امروز است. او روز بزرگ امروز است. به او صورت قیمت چی کنم؟ نه من گل آماده میکنم، چاکلیت آماده میکنم. آرام. چه قسم آماده کنم؟ من خانه تان میام. این قسم یک دسته گل بسیار کلانه گرفته در خانه تان میام. درست است یک دفعه که پدرم گپ بزنه او اجازه بده باز بیا. ها اجازه میتم. حالا بیا که بریم. حالا من میرم گل بگیرم و چاکلیت ها میگیرم. یاشار بیادر بیا که چای بخوریم. بیا بیا. افتاد. یاشار بیادر. یاشار بیادر. یاشار بیادر. قلبش استاد شده. قلبش نمیتپه. امبولانس بخواین. امبولانس بخواین. نیکی مرده نباید بمره. او توبه کرده بود نباید بمره. یاشار بیادر توبه کرده بودی. یاشار بیادر. یاشار بیادر بخی توبه کرده بودی نباید تو بمری. بازم دوباره توبه کو. یک بار دیگه هم توبه کو نمر لطفاً. ملا صاحب گفته که از توبه کنه گناهش بخشیده میشه. ملا صاحب خدا داد؟ ملا صاحب این دوستم همیشه توبه خودم مشکنانه. برش گفتم مواد مخدر نفروش گناه داره. گفت توبه میکنم. الهش کدم رفت. باز دوباره دیدم که مواد مخدر مفروخت. باز برش گفتم مواد نفروش گناه داره. بازم توبه کرد. باز الهش کدم رفت. ملا صاحب بعدن خبر شدم که بازم مواد مفروشه. بازم توبه نکرد. اما گفتم نه تو همیشه توبه تا مشکنانی. حالا دیگه تو یک مریض حساب میشی. باید ملا صاحب تو را ببینه. برش گفتم بعد از نماز جمعه به مسجد بیا اما آمد. باز من خودم گرفتم براتون آوردمش. آمدم ملا صاحب. کار خوبه کدی خدا داد اما از خیرت موی خانه شیدا کن. یاشار ما و تو با هم چی گفته بودیم؟ ملا صاحب والا بار دیگه ای کارو نمیکنم وعده میدم. اما پیش از اون وعده کرده بودی. اگه بگوی بار دیگه ای کارو نمیکنم حوزه تو را اینا میکنه. برو فرض میکنیم که بار اول تو را اینا کردن. اگه بازم گیرت کنم؟ بیا زودم و دفعه اولا ملایم نمیکنن ملا صاحب. اینه با زبان خودم میگی. یک بار توبه کنی و بار دیگه بشکنانی این قسم خونه میشه. خداوند مهربان میگه اگه یک بار توبه کردی بار دیگه او کار نکن. هر گناه وقتی تکرار شود باز بزرگ میشه. گناهی تو بیاز و بسیار بزرگ است. نیکی تو از خداوند نمیترسی؟ میترسم ملا صاحب امکان داره که نترسم. ملا صاحب بار دیگه نمیشه. والا بیبی برات وعده میدم. درست است خدا داد. به نظر من یاشار گپ ما را فهمید. ایلش کو که بره. اما اگه بار دیگه ای کار کنه باز دیگه پیش من بیارش حوزه ببرش. خداوند از شما راضی باشه ملا صاحب. بسیار زیاد تشکر. رفت.
ملا صاحب گفته بود کسی که توبه میکنه بازو زندگی را دوباره شروع میکنه. نمور یاشار بیادر، نمور یاشار بیادر، زنده باش.